به نام خدا، پورسایی هستم، مدیر فنی شرکت رامش صنعت عراک. مجموعه ما با بیش از 20 سال تجربه موفق در طراحی و تولید ماشین‌آلات و ادوات کشاورزی امروز افتخار اینو داره که یک ویدیوی آموزشی جامع و کاربردی در رابطه با دستگاه بیلر RSA 98 به شما ارائه بده. بیلر مکعبی RSA 98 یکی از محصولات شاخص شرکت رامش صنعت عراک است که برای بسته‌بندی سریع و مطمئن علوفه در زمین‌های کوچک و متوسط طراحی شده. دوستان عزیز، تو این ویدیو آموزش 0 تا 100 و گام به گام تمامی مراحل کار و نحوه استفاده از دستگاه بیلر RSA 98 را به شما توضیح میدیم تا با اطمینان خاطر و آگاهی بالا بتونید از این محصول استفاده کنید. سرفصل توضیحات شامل موارد ایمنی، آماده سازی اولیه دستگاه جهت راه اندازی تا تنظیمات و بخش ارزیابی می باشد. با ما همراه باشید. دستگاه بیلر RSA 98 جزء دسته‌بندی بیلرهای مکعبی کوچک قرار میگیره که جهت بسته‌بندی علوفه به صورت مکعبی با ابعاد 36 در 46 سانتی متر و با طول تنظیمی 30 تا 130 سانتی متر قابلیت بسته‌بندی داره. از ویژگی‌های مهم این دستگاه میشه به سیستم تغذیه با 2 چنگک، پیکاپ هیدرولیک، سرعت برداشت بالا، انتقال دور پیکاپ، زنجیری همراه با کلاژ اشاره نمود که این ویژگی ها باعث شده RSA 98 در مزارع کشاورزی سرعت برداشت را به حد چشمگیری بالا ببره. از اونجایی که RSA 98 به طور کامل توسط شرکت رامش صنعت عراک تولید میشه، تمامی قطعات یدکی این دستگاه به سهولت در اختیار مشتریان قرار میگیره و همچنین برای استفاده بهتر کاربران عزیز یک پک آموزشی جامع و کاربردی همراه دستگاه به زبان کاربر ارائه میشه تا بهره برداری کامل و مطمئن از اون امکان پذیر باشه. امیدواریم به بهترین شکل ممکن بتونیم با ارائه اطلاعات دقیق و کامل شما را در جهت استفاده صحیح و درست از دستگاه یاری کنیم.